سلام، من مینا هستم. امروز قراره با هم چند صفحه‌ای از کتاب تکه‌هایی از یک کل منسجم رو بخونیم. این کتاب پر از جمله‌هاییه که آدمو به فکر میبره و گاهی آرامش میبخشه. پس با هم شروع کنیم. ما آدم‌ها همیشه دنبال کل هستیم. کل منسجم و بی‌نقص. ولی زندگی تکه تکه است. تکه هایی که گاهی به نظر نمیاد هیچ ارتباطی با هم داشته باشن. زندگی در واقعیت مجموعه ای از همین تکه هاست که گاه به گاه یک تصویر واضح و کامل به ما نشون میده. گاهی باید تکه ها رو کنار هم بذاریم. گاهی باید یاد بگیریم تکه های شکسته رو بپذیریم. و گاهی باید با خودمون مهربون باشیم که حتی اگر همه چیز کامل نبود باز هم کافی است. زندگی جریان داره با تمام نواقص و تکه هاش و ما هم باید یاد بگیریم با تکه ها زندگی کنیم و به دنبال یک کل کامل نباشیم. فصل اول، نگاهی به مفهوم زندگی و واقعیت های آن. در نهایت آرامش، بی توجه به آنچه هستیم و یا آنچه فکر می کنیم هستیم پیش می رود. همیشه همین بوده است و همین گونه هم خواهد بود. زندگی بی تفاوت ترین جریانی است که در حال تجربهش هستیم. بی تفاوت به حال ما و موقعیت ما پیش می رود. زندگی تمام آن چیزی است که نمرده است. زندگی در مقابل مرگ و نیستی قرار می‌گیرد و اشاره به هستی ممتد دارد که همچنان زندگی را تجربه می‌کند. زندگی جریانی است که همراه با ما زاده می‌شود و روزی که می‌میریم ما را ترک خواهد کرد. این جریان از همان ابتدا باعث رشد ما می‌شود. تا سن بلوغ هم به رشد جسمی و هم به رشد روانی ما کمک می کند و پس از آن رشد تنها در بعد روان می تواند ادامه پیدا کند. البته اگر با این رشد همراه شویم و از تجربه پنهان این رشد نترسیم. زندگی شبیه جریانی مستقل از ما است که انتخاب می کنیم به آن وصل شویم یا مدام در حال انکارش باشیم. در نهایت زندگی در درون و بیرون از ما فارغ از تمام برداشت‌ها و رفتارهایمان به جریان خود ادامه می‌دهد. هر کدام از ما به نوعی رابطه‌ای با جریان زندگی داریم و این نوع رابطه سرمنشأ ارتباط‌های ما با خودمان و دیگران است. برای درک هرچه بیشتر رابطه‌هایمان باید از دل عمیق‌ترین و بعضاً سخت‌ترین واقعیت‌های زندگی گذر کنیم. پذیرش و فهم حقایقی که در مورد جریان زندگی وجود دارد قطعاً جهانبینی ما را نسبت به آدم‌ها و روابطمان تغییر می‌دهد. در این فصل در مورد واقعیت‌هایی صحبت می‌کنیم که پذیرش آنها می‌تواند روند رشد روانی ما را سرعت ببخشد و آگاهی ما را بیشتر کند. واقعیت‌هایی در مورد زندگی. دنیا مکانی ناامید کننده برای کودکان است. در دنیای کودک همه چیز شبیه یک آرزو است و هرچه آرزو کند باید برآورده شود. پس منتظر می شود تا شخصی آرزویش را برآورده کند. او به معجزه و دستهای پنهان اعتقاد دارد و از همه کس و همه چیز انتظار دارد. کودک می نوازد و دنیا باید برقصد. دنیای واقعی هیچ وقت شبیه تصویری که کودک توقع دارد نیست. دنیای واقعی نمی رقصد، نه به ساز ما نه به ساز خودش. دنیا می گذرد هر لحظه و هر ثانیه. دنیا برای لحظه‌ای هم توقف ندارد. بهتر است اگر بیش از 20 سال سن داریم سریعتر بزرگسالیمان را ببینیم و وارد دنیای واقعی شویم. بهتر است نقش کودک بودن و انتظارهای کودکانه را سریعتر کنار بگذاریم. چون این نقش مدت هاست که ما را زخمی کرده است و حواسمان نیست.
کودک بودن زمانی که کودک هستیم شبیه یک زره محافظ عمل می کند. این زره آرام آرام ما را با دنیای واقعی آشنا می کند. دنیایی که خیلی دلپذیر و ارضا کننده برای یک کودک نیست. پس وقتی بزرگ می شویم و آماده دیدن دنیای واقعی، این زره را باید از تن درآوریم. دوران کودکی تمام می شود. فرد آماده می شود که پا به دنیای بزرگسالان بگذارد و هرچه بیشتر این زره را به تن داشته باشد، بیشتر آسیب می بیند. زرهی که قبل‌ترها به ما کمک می کرد تا با دردهایی روبرو شویم و با دنیای واقعی کنار بیاییم. حالا خود درد دیگری شده است. زرهی تنگ، کوچک و غیر منطقی که لحظه‌ای نمیتواند بدون آسیب به ما در کنارمان باقی بماند. ماندن در نقش کودک همیشه ما را ناامید می کند. آدم‌ها وقتی قرار نیست کنار ما باقی بمانند خیلی سیاه و بد به نظر می رسند. خشم‌هایمان به صورت غیر منطقی زیادتر می شوند چون در دنیای واقعی اتفاقاتی می افتد که کودک نمی تواند درکشان کند. در نتیجه عصبانی و کلافه می شود. در نقش کودک بودن مدام ما را به این سوال می رساند. آخر چرا؟ چرا من؟ چرایی وجود ندارد. در دنیای بزرگسالان فرصتی برای غر زدن وجود ندارد. در دنیای بزرگسالان قرار نیست همه خوب و دوست داشتنی باشند و قرار نیست از هر کس و موقعیتی که شبیه به ما نیست متنفر شویم. در دنیای بزرگسالان سیاه و سفیدی وجود ندارد. هیچ چیز مطلق نیست. همه چیز ممکن است روی دهد و قرار نیست شبیه فیلم‌های قدیمی آدم‌های بد شکل خاصی داشته باشند. در دنیای واقعی مفاهیم نمی‌توانند مطلق باشند. درست چیست؟ غلط چیست؟ بد چیست؟ خوب چیست؟ در این دنیا باید تلاش کنیم. پای تصمیم هایی که گرفته ایم بایستیم و هر روز با شگفتی هایی که دنیا به ما نشان می دهد همراه شویم. در این تلاش های پیچیده احساس زندگی در جریان است. برای یک بزرگسال مدت هاست که نجات دهنده در گور خفته. بهتر است اجازه دهیم فعلا خفته باشد تا برویم و بدون رؤیا و توهم دنیا را کشف کنیم. وقتی ما نگاهی کودکانه به زندگی داشته باشیم رنجیده می شویم و ساده انگارانه با دنیا برخورد می کنیم. در صورتی که پذیرش زندگی به نگاهی بالغ، پخته و عمیق احتیاج دارد. درد و رنج بخشی از زندگی است. رنج از 3 جهت ما را تهدید می کند. از طریق جسم که می دانیم از دستش می دهیم و روزی نابود می شود. از طریق جهان بیرون که می دانیم نیرویی است خارج از کنترل ما و غیر قابل پیش بینی و این موضوع ما را به شدت می ترساند. و از طریق روابط ما با دیگران. این رنج شاید بزرگترین و سختترین نوع باشد. ما آدم‌های تبدیل کردن دردها به رنج‌هایی چند ساله‌ایم. این جمله که انسان‌ها رنج می‌دهند و زندگی رنج است، جمله‌ای دقیق و منطبق با واقعیت نیست. حقیقت این است که ما درد را حس می‌کنیم. زندگی می‌تواند دردآور باشد، اما رنج نتیجه فرار ما از حس کردن درد است. درد دقیقاً آن چیزی است که مخالف میل ما باشد. میل به داشتن چیزی که نمی‌توانیم داشته باشیم. مثلا ما میل داریم که همه آدم‌ها با ما خوب باشند و از ما خوششان بیاید و این اتفاق نمی‌افتد و این دردناک است. ما میل داریم که جوان بمانیم اما این همیشگی نیست. یا میل داریم که تنها نباشیم ولی اکنون تنهاییم. در واقع چیزی که میل ما نباشد درد است.
چیزی که اکنون می‌خواهیم ولی دنیا آنطور که ما دوست داریم پاسخ نمی‌دهد دردناک است و این مواجهه با واقعیت و تعارضش با میل ما درد نام دارد و ما همیشه در معرض این درد هستیم. اما روشی که ما به درد پاسخ می‌دهیم همیشه درست نیست. ما گاهی درد را به رنجی عمیق و طولانی تبدیل می‌کنیم و از حس کردن دوباره زندگی فاصله می‌گیریم و فکر می‌کنیم زندگی چیزی جز رنج کشیدن نیست. شخصی که رابطه اش تمام شده است درد را حس می‌کند، اما می‌تواند تصمیم بگیرد و آن را به رنجی بی پایان تبدیل کند و عجیب است که انگار در رنج بودن برای ما آشناتر است. رنج‌ها در واقع روش‌های شخصی هستند که بتوانیم برای خودمان وقت بخریم که از واقعیتی دردناک دور باشیم. پس رنج چیزی جز فرار ما از رویارویی با دردی که به آن مبتلا هستیم نیست. فردی که چندین رابطه به زعم خود عاشقانه را پیش میبرد خود را در رنجی عمیق قرار میدهد، چون نمیخواهد با این درد روبرو شود که چقدر از صمیمیت درست میترسد یا چقدر در مقابل نگفتن ناتوان است و یا چقدر منفعلانه تن به رابطه هایی میدهد که پایدار نیستند. تمام شدن ها دردناک هستند و دیدن حقیقت ها در خودمان هم دردناک است. مثلا اندوهگین شدن در مقابل هر نوع از دست دادنی درد است. اندوه را حس کردن دردناک است، اما اندوه را زندانی کردن و حس کردنش را به تعویق انداختن رنج است و این به تعویق انداختن برای هر فرد روشی شخصی و متفاوت دارد. تنها یک راه ما را در زندگی به جلو میبرد: پذیرش درد و رد شدن از آن. در واقع پس از فهم احساسهایمان است که التیام از درون شروع می شود و صبح روز بعد ما دلایل دیگری پیدا خواهیم کرد که به زندگی بار دیگر اطمینان کنیم و وارد جریان آن شویم. ممنون که امروز با من همراه بودی و این تکه ها رو با هم خوندیم. تا ویدیو بعدی مراقب خودت باش.